درود همراهان با وفای من. آرزو دارم لحظه هاتون روشن و دلهاتون آروم باشه. امشب با هم دریچه‌ای به گذشته باز می‌کنیم و به سرزمین قصه های کهن قدم می‌گذاریم. همون گنجینه های ناب فرهنگ ایرانی، کتاب کلیله و دمنه. من سودابه هستم و خوشحالم که در این سفر همراه شما هستم. حکایتی که میشنوید داستان دوستی و خیانته. داستان بوزینه و سنگ پشت. قصه‌ای درباره اعتماد و فریب، درباره طمع و تدبیر. یکی بود، یکی نبود. در جنگلی سبز و پر از درختان تنومند، با شاخه‌های سر به فلک کشیده و درختان میوه با میوه‌های شیرین و آبدار، بوزینه‌ای زندگی می‌کرد، بازیگوش، شاد و باهوش. روزهاش رو با خوردن میوه‌ها و جست و خیز بر شاخه‌ها می‌گذروند. پرندگان با او دوست بودن و با شاخه ها رو براش میرقصوند و آفتاب بر صورتش گرم میتابید. بوزینه با خودش میگفت چه نعمتی بزرگتر از این. درختان این جنگل که هم خونه و هم سفره من هستند و من با بودن در اینجا از همه چیز بی نیازم. روزها به همین شکل سپری می شد تا اینکه یه روز هنگامی که آفتاب بر رودخانه می تابید و موجها می درخشیدند، سنگ پشتی از آب سر برآورد. لاک سختش بر دوش و آروم و آهسته به ساحل اومد و چشمش به بوزینه افتاد. سنگ پشت با صدایی سنگین و کشدار گفت: سلام ای دوست جنگل، میبینم بر درختانی پر از نعمت زندگی میکنی. بوزینه لبخند زد و گفت: آری، این خانه و سفره من است. بیا بالا، میوه ها را بچش، بخور و با من هم صحبت باش. اما سنگ پشت نمیتونست از درخت بالا بره. پس بوزینه میوه‌ای از شاخه چید و پایین انداخت. سنگ پشت میوه را خورد و گفت: به به، چه شیرین و گوارا! هرگز در عمرم چنین طعمی نچشیده بودم. از آن پس هر روز سنگ پشت نزد بوزینه می اومد و بوزینه از میوه ها براش مینداخت و هر دو با هم گفتگو می کردند و کم کم دوستی میانشون شکل گرفت. یه روز سنگ پشت بعد از خوردن میوه های تازه و صحبت با بوزینه با نشاط به خونش بازگشت. همسرش از اون پرسید: امروز چی خوردی که اینقدر خندون و سر حال اومدی؟ سنگ پشت داستان بوزینه و میوه های شیرینش رو تعریف کرد و گفت مدتیه با اون دوست شده و بوزینه براش میوه های تازه و شیرین از بالای درخت میندازه. همسر سنگ پشت در فکر فرو رفت و گفت: اگه میوه های این جنگل چنین نیکوست، پس قلبی که سالها از این میوه ها استفاده کرده باشه باید گوهری کمیاب باشه. قلب بوزینه داروی گرانبهاست. شنیدم پادشاه ما بیماره و با خوردن قلب بوزینه شفا پیدا میکنه. این فرصت برای ما فرصت بزرگیه. بوزینه رو فریب بده و نزد خودمون بیار.
سنگ پشت از شنیدن این سخن لرزید. میدونست که بوزینه دوست اونه، اما طمع و ترس باعث شد با همسرش هم نوا بشه. فردا صبح وقتی که خورشید زیبا بر آب می درخشید، سنگ پشت نزد بوزینه اومد و با صدای نرم گفت: ای دوست، تو همیشه دوست و رفیق خوب و مهربان من بودی. همسرم آرزو داره تو رو ببینه و از نزدیک با تو آشنا بشه. بیا سوار بر پشت من شو تا تو رو نزد اون ببرم. در این فصل رودخونه آرومه و من تو رو همچون گوهری بر پشت خودم حمل میکنم. بوزینه ابتدا خندید و گفت: ای سنگ پشت، من اهل جنگلم، نه اهل رود و رودخونه. چطور میتونم بر پشت تو بشینم و سفر کنم؟ سنگ پشت پاسخ داد: بر من اعتماد کن، لاکم مثل کشتیه. تو آسوده بنشین، من تو را خواهم برد. بوزینه اندکی درنگ کرد، اما چون در دلش با دوستی با سنگ پشت دل بسته بود پذیرفت. بر پشت سنگ پشت نشست و سفر آغاز شد. رودخانه آرام بود، موجها نرم نرم می جنبیدند و پرندگان بر سطح آب پرواز می کردند. بوزینه با شگفتی به اطراف نگاه می کرد. کم کم رودخونه پهن‌تر و آب ژرف‌تر شد. دیگه حسابی از محل زندگی بوزینه دور شده بودند. در میانه راه سنگ پشت به فکر فرو رفت. دلش آشوب بود. بوزینه که تغییر چهرش رو دید پرسید: ای دوست، چرا چنین ساکت و سنگین شده ای؟ مگر اندوهی در دل داری؟ سنگ پشت نفس بلندی کشید و گفت: ای بوزینه، رازی در دل دارم که دیگر نمیتوانم پنهانش کنم. حقیقت این است که همسرم گفته قلب تو دارویی است برای پادشاه ما و من تو را برای همین بر پشت خود نشانده‌ام و میخواهم نزد او ببرم. بوزینه لحظه‌ای درنگ کرد، اما خیلی زود به خود آمد و به زیرکی اندیشید و با خنده آرام گفت: ای دوست ساده دل، چرا زودتر نگفتی؟ قلب من که در سینه‌ام نیست. رسم ما بوزینه ها این است که قلب خود را در لانه میگذاریم تا سبکبال حرکت کنیم. اگر میخواهی قلب مرا ببری، باید بازگردیم تا از سر درخت بیاورم. سنگ پشت حیرت کرد و گفت: واقعاً شما چنین میکنید؟ چه عجیب، من تا حالا ندیدم کسی عضوی از بدنش را بیرون بدن خود نگه دارد. بوزینه با جدیت گفت: آری، تو مرا به خانه‌ام برگردان، قلب من همانجاست. سنگ پشت ساده لوح سخن او را باور کرد و به سوی جنگل بازگشت. در هنگامی که باز می‌گشتند، بوزینه برای سرگرم کردن سنگ پشت و پنهان کردن نقشش داستانی تعریف کرد. گفت: میدانی ما بوزینه ها همیشه از سادگی برخی حیوانات شگفت زده میشویم. یادم می آید روزی پرنده‌ای کوچک در دام افتاد. صیاد هنوز نیامده بود. پرنده به موشی که از کنار او میگذشت گفت: رهایم کن. موش گفت: چرا باید به تو کمک کنم؟
شاید تو نیز روزی مرا بخوری. پرنده گفت اگر امروز مرا آزاد کنی روزی پاداشی خواهی یافت. موش پذیرفت و او را آزاد کرد. مدتی بعد صیادی دیگر دام گسترد. این بار موش گرفتار شد. پرنده آمد، بالهایش را بر دام کوبید و طنابها را گسست و موش آزاد شد. میبینی؟ دوستی باید دو طرفه باشد و اعتماد باید همراه با خرد باشد، نه ساده لوحی. هر که بی حساب دل دهد در دام می افتد. سنگ پشت که شنید سری تکان داد، اما هنوز حقیقت را نفهمیده بود. به ساحل جنگل رسیدند. بوزینه به سرعت از پشت سنگ پشت پرید و از تنه درخت بالا رفت. از بلندای شاخه ها خندید و گفت ای سنگ پشت ساده دل، قلب در سینه است نه در لانه. من اگر به تو اعتماد می کردم الان دیگر زنده نبودم. تو به جای دوستی خیانت کردی، اما زیرکی مرا از مکر تو نجات داد. سنگ پشت شرمنده شد، سر به زیر انداخت و آرام به سوی آب بازگشت و دیگر به آنجا باز نگشت. بوزینه بر شاخه بلندی نشست و گفت بدان که طمع دوستی را نابود می کند و هر که بیخردانه به طمع دل ببندد شرمساری نصیبش خواهد شد. بله عزیزانم، خردمند باید همچون بوزینه زیرک باشد که با تدبیر جان خویش را نجات داد. شما در زندگی خودتون جای کدام یک از شخصیت‌های این داستان کلیله و دمنه هستید؟ سنگ پشت یا بوزینه؟ امیدوارم مثل بوزینه زیرک و باهوش باشید و دام‌هایی که سر راهتون با ترفند دوستی پهن میشه رو بشناسید. حالا چشمان زیباتون رو به آرومی ببندین و نفس عمیق بکشید و با امید به فردایی نیکوتر از امروز بخوابید. شبتون آروم، تنتون سالم و دلتون خوش. عزیزانم، فراموش نکنید اگر از این سری داستان‌ها لذت میبرید پلیلیست کلیله و دمنه در انتظار شماست. ببینید و برای دوستانتون هم ارسال کنید.